اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در فتنه های آخر الزمان عزیزان من بسیاری از افرادها دلش میخواهد که جبهه حق را حمایت کنه، لیکن مشکلات فیزیکی، مشکلات مادی بسیار زیاد است. در میرا رکاوت‌ها جور میشه، انسان ها نمیتونه گو کار. مو در مرحله اول در قبلی ویدیوهای خود ما گفتم که مو اول باید بیدار باشیم که جبهه حق را از جبهه باطل باید متشخیص بدیم که جبهه حق کجا و جبهه باطل کجا هسته. باز وقتی که مشکلات ما انسان بسیاری از معذوراتی داره، بسیاری از مشکلاتی داره، حداقل مو باید بی‌طرف نباشیم. ما قبلی ویدیو گفتم دیگه بی‌طرفی که در آخر زمان باشه دیگه جایش نیه. ما باید جبهه باطل را باید ترد کنم، یعنی اله بیدم و در جبهه حق هر نمونه ما کمک میتونم ما باید کمک کنم. حداقل چی در دل خو نسبت به جبهه باطل ما نفرت میتونم ایجاد کنم، نفرت داشته باشم و برای جبهه حق و طرفدارهای حق ما امو حداقل کاری که میتونم ما دعا خو میتونم. مساجد از مو باید دعا کنم، خواهرها باید برای طرفدارهای حق اونهایی که در میدان هستند، حاضر هستند، برای از باید دعا کنه، در مساجد باید دعا شونه. این چیز مهم هست از من. مو نیوترال که است شده نمیتونیم امروز. اگر دسته های از مو بسته است، بسیار از محظورات و بسیار از مشکلات و رکاوٹ هست، حداقل مو دعا کنی تا خود خود از صف باطل جدا کنی و در صف حق است بیری. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.